حکایت غلام هندو کی به خداوند زاده خود پنهان هوای آورده بود، چون دختر را با مهتر زاده ای عقد کردند، غلام خبر یافت، رنجور شد و می گداخت و هیچ طبیب علت او را در نمی یافت و او را زهره گفتن نه. خواجه ای را بود هندو بنده ای، پروریده کرده او را زنده ای، علم و آدابش تمام آموخته، در دلش شمع هنر افروخته، پروریدش از طفولیت به ناز، در کنار لطف آن اکرام ساز. بود هم این خواجه را خوش دختری، سیم اندامی گشی خوشگوهری، چون مراهق گشت دختر طالبان، بزل می کردند کابین گران، می رسیدش از سوی هر مهتری، بهر دختر دم به دم خوزگری. گفت خواجه مال را نبود ثبات، روز آبیت شب رود اندر جهات، حسن صورت هم ندارد اعتبار، که شود رخ زرد از یک زخم خار، سهل باشد نیز مهترزادگی، که بود غره به مال و بارگی. ای بسا مهتر بچه کز شور و شر، شد ز فعل زشت خود ننگ پدر. پرهنر را نیز اگر باشد نفیس، کم پرست و عبرتی گیر از بلیس. علم بودش چون نبودش عشق دین، او ندید از آدم لا نقش تین. گرچه دانی دقت علم ای امین، زانت نکشاید دو دیده غیبین. او نبیند غیر دستاری و ریش، از معرف پرسد از بیش و کمیش. عارفا تو از معرف فارقی، خود همی بینی که نور بازقی. کار تقوا دارد و دین و صلاح، که از او باشد بدو عالم فلاح. کرد یک داماد صالح اختیار، که بود و فخر همه خیل و تبار. پس زنان گفتند او را مال نیست، مهتری و حسن و استقلال نیست. گفت آنها تابع زهدند و دین، بیزر و گنجیست بر روی زمین. چون به جد تزویج دختر گشت فاش، دست پیمان و نشانی و قماش، دست پیمان و نشانی و قماش. پس غلام خرد کاندر خانه بود، گشت بیمار و ضعیف و زار زود. همچو بیمار دقی او می گداخت، علت او را طبیبی کم شناخت. عقل می گفتی که رنجش از دل است، داروی تن در غم دل باطل است. آن غلامک دم نزد از حال خیش، کس چه می آید برو در سینه نیش. گفت خاتون را شبی شوهر که تو، باز پرسش در خلا از حال او. تو به جای مادری او را بود، که غم خود پیش تو پیدا کند. چون که خاتون در گوش این کلام، روز دیگر رفت نزدیک غلام. پس سرش را شانه می کرد آن ستی، با 200 مهر و دلال و آشتی. آنچنان که مادران مهربان، نرم کردش تا در آمد در بیان. که مرا امید از تو این نبود، که دهی دختر به بیگانه انود. خواجه زاده ما و ما خسته جگر، حیف نبود که رود جای دگر. خواست آن خاتون ز خشمی کامدش،
که زند وزبام زیر اندازدش، کوکه باشد هندوی مادرغری که طمع دارد به خواجه دختری. گفت صبر اولا بود خود را گرفت، گفت با خواجه که بشنو این شگفت. این چنین گرا کی خائن بود، ما جوان برده که هست و معتمد.